به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. اگر می‌خواهید در تصمیم گیری در هر زمینه‌ای موفق باشید، رو 2 تا بعد اصلی کار بکنید. 1 بعد تحلیلگری، 2 در بعد معامله‌گری. بعد تحلیلگری مسائل مربوط به متغیرهای مهم ارزیابی و ارزش‌گذاری اون اینسترومنت، اون نماد رو بررسی بفرمایید. مثلا میخواید برید به سلامتی خونه بخرید، ماشین بخرید، زمین بخرید، طلا بخرید، نقره بخرید، سهام بخرید. متغیرهای اصلی که در جهت ارزش‌گذاری و ارزیابی زمین، خونه، ماشین، طلا، نقره، هر چیزی هستش رو بررسی بکنید. تحلیل جامع و کاملی داشته باشید. نگاهتون اصولی و اساسی و درست باشه. به صورت علمی میگن هر زمان خواستی تصمیم درست بگیری، حداقل 7 تا متغیر رو بررسی بکن از لحاظ بنیادی. مثلا برای ماشین میگن آقا سند مالکیتش، اصالت بدنش، رنگ داره یا تصادف، رنگش رنگی سفید، مشکی، رنگی، سال ساختش، کارخانه ای که ساخته، خدمات بعد از فروشش، لا بلا بلا بلا. برای مسکن به همین صورت. برای سهام میگن آقا حاشیه سودش رو بررسی کن، رشد فروش بالاتر تورم بوده یا نبوده، رشد سودسازی به چه صورتی بوده، تحت توسعه داره یا نداره، صنعت به چه صورتیه، نرخ فروشش هست یا مدیریت است یا دستوریه، کامودیتی بیس تو بازار جهانیه یا نه، ارتباطی به بازار جهانی نداره، کجای زنجیره ارزشه، چند تا شرکت تو اون صنعتن، کوچیک یا بزرگ، لا بلا بلا. پس تحلیلگری رو بیاموزید و آموزش این که چه متغیری مهمه من باید بهش توجه کنم تو تصمیم گیری، آموزش اینو ببینید، نرید بر حسب آزمون و خطا و تجربه کردن در زندگی به این برسید، چون هزینه بسیار بسیار سنگینی داره، هم از لحاظ مالی، هم از لحاظ زمانی، هم از لحاظ روحی و روانی. خدای نکرده آدم تصمیم اشتباه میگیره، آسیب روحی میبینه. در همه زمینه ها صادقا، یعنی به سلامتی میخوای بری ازدواج بکنی، حداقل 7 متغیر رو بایستی بررسی بکنی. هر چیزی در خصوص تصمیم هر موردی تحلیلگری باید انجام بدی. تحلیل متغیرهای مهم تصمیم گیری رو انجام بدی. در بعد بعدیش روی معامله گریت، روی روانشناسیت، روی خودشناسیت، روی عزت نفست، اعتماد به نفست، عادتهای روی این قضیه بایستی کار بکنی. یعنی یک نفر هستش که به اصطلاح توی بازارهای مالی خیلی ملموسه، میگن تحلیلگر خوبیه. تو زندگی میگن طرف خیلی خوب نسخه برای دیگران میپیچه، برای خودش نمیتونه. تو زندگی عادی میگن طرف عالی صحبت میکنه و همه چی هم میدونه، اما عمل نمیکنه. آنچه که میگه خودش نمیتونه عمل بکنه. این مسائل مربوط به روانشناسیه، مسائل مربوط به درون خودتونه. شما ابتدا بایستی رو خودتون کنترل داشته باشید، عزت نفس داشته باشید، قدر خودتون رو بدونید، برای خودتون ارزش قائل بشید، نقاط مثبت و نقاط منفی، قوت و ضعف خودتون رو بشناسید، رو نقاط ضعفتون کار کنید، عادتهای منفیتون رو کنار بذارید، رو عادتهای مثبتتون کار کنید تا بتوانید تصمیم درست بگیرید. یه موقع است میگی من همه اینا رو میدونستم اما اون کار رو انجام ندادم. این بعد روانشناسی ایراد داره. ما اومدیم در زمینه تخصصی آموزش شرکت ها، چه یه شخص به عنوان یه کارخونه دار بخواد دانش مالیش رو زیاد بکنه، چه یه فرد به عنوان یه کاسب بخواد دانش مالیش رو زیاد بکنه، چه سرمایه گذار راجع به شرکت ها هم از بورسی و غیر بورسی بخواد بیاموزه. تخصصی مثالایی که استفاده میکنیم شرکت های بورسیه، چون اطلاعات مالیشون در اختیارمونه. هم در بعد تحلیلگری دوره مستر فایس که سیستم معاملاتی فایس رو مستری میگیری داخلش، هم در بعد روانشناسی معاملات دوره آموزشی افل مدیریت زندگی مالی که شاهکار دوره های آموزشی ما هستش رو با همدیگه تلفیق کردیم و در قالب یک دوره آموزشی خدمت شما تقدیم حضور میکنیم. چرا؟ با توجه به تجربه بسیار بسیار زیاد معلمی که افتخار داشتم در این چند سال خدمت کثیری از بزرگواران بودن، نه به 1 بار و به 10 بار و به 100 بار شنیدم که آقای خسروانی کاشکی
من دوره FLM رو مطالعه میکردم، بعد وارد بعد تحلیلگری میشم. آقای خسروانی، بعضیاشون میگن روانی که درستشه، این دوره باعث شد که من خیلی جلوی ضررام گرفته بشه، باعث شد خیلی سودم بهتر بشه، باعث شد آرامشم بیشتر بشه، باعث شد تصمیمات بهتری بتونم بگیرم، تسلطم بالاتر بود. این دوره رو که ملاحظه کردم متوجه شدم بازار هرچی بریزه به نفع منه. الان از منفیاش خوشحالم، وقتی مثبت میشه ناراحت نیستم، ولی آنچنان دیگه خوشحالم، میگم کاش که فرصت بیشتر بهم میداد. میتونم برعکس بازار نتیجه گیری کنم، برعکس بازار احساساتم رو کنترل بکنم. کنترل که در واقع خروجی احساسات رو، که خودشو که نمیتونی کنترل کنی، خروجی ناشی از اون احساسات رو کنترل کنی، ریاکشن خوبی نشون بدی. اینه که ما اومدیم این دوتا رو با هم دیگه یکی کردیم، این دوتا دوره آموزشیمون رو برای عزیزانی که دوست دارن با همدیگه یک دوره آموزشی کامل و جامع در 2 تا بعد اصلی موفقیت مالی رو به دست بیارن. بچه هایی که دوره مستر فایز تحلیلگری خیلی قوی هستن باید رو بعد معامله‌گریشون کار بکنن. عزیزانی که معامله‌گریشون خیلی خوبه رو بعد تحلیلگریشون باید کار بکنن. خیلی از دانشپذیران ما تحلیل تکنیکال بلد هستن، معامله‌گری قوی هستن، اما تحلیل بنیادی رو مسلط نیستن. میان دوره آموزشی مستر فایز یاد میگیرن. خیلی‌ها هیچ چیزی نمیدانند که اینا بهترین حالت رو دارن. بدون اینکه چیزی را بدانن خدمتشون هستیم که از بیس با مطالعه این 2 تا دوره آموزشی همزمان با هم تحلیلگری هم معامله‌گری مسلط میشن و بسیار بسیار انسان‌های موفقی میشن. به شخصه اعتقاد دارم این دوره آموزشی شما که تلفیق 2 تا دوره آموزشیش 1 سال زمان میبره، تمرین داره. با خود بنده و تیم نازنین مجموعه آموزشی روز در قالب پشتیبانی در خدمتتون هستیم، با هم دیگه در ارتباطیم و زمان میبره و تلاش میخواد، زحمت میخواد، نتیجهش نتیجه مطلوب و باب میلیه. یعنی واقعا باید تلاش بکنید ولی نتیجه خیلی خوبی رو میگیرید و به معنای واقعی میتونم بگم کاربردی این دوره آموزشی. یعنی این گونه نیستش که ما بیایم مثلا کتب مالی رفتاری رو باز کنیم، تئوریا رو صحبت بکنیم بذاریم کنار. نه، کیس با کیس، ریل با ریل، هر کدوم از ویدئوهای آموزشی که کیس استادی بررسی شده در همون تایم یک کیس واقعی رو تو بازار بررسی کردیم، ارزیابی کردیم و ادوایس های روانشناسی رو خدمت شما تقدیم حضور کردیم. به شخص اعتقاد داشتم برای موفقیت علم روانشناسی بسیار حائز اهمیت برای هر کسی که میخواد موفق بشه تو هر حوزه‌ای. بنابراین علاقه بسیار زیادی به مطالعه این رشته تحصیلی داشتم از دوران دانشجوییم تا به امروز. بذار بهت نشون بدم. من همیشه دور و برم به فاصله 1 متریم کتاب هست و کتابای روانشناسی رو همیشه مطالعه میکنم. اینم یه کتاب خیلی خوبیه، 8 اصل ورود به باشگاه میلیاردرها. خیلی کتاب قشنگیه که دارم میخونم که امروز میخوام برای بچهای پرسنل نازنین تیم مجموعه آموزشی روز تست MBTI رو براشون انجام بدم، هم آموزش بدم هم تک تک تستاشون رو براشون انجام بدم. یعنی بهشون یاد بدم خودشون بتونن تست بگیرن و شخصیت خودشون رو بشناسن. همیشه مطالعه میکنم. یعنی دانشجو بودن معطوف به یک زمانی که من بگم فارغ التحصیل دکتر حسابداری دانشگاه علامه شدم نیست. حالا از اون موقع به بعد خودم استاد خودم دانشجوی خودم هستم. ز دانش دل پیر برنا بود، توانا بود هر که دانا بود. بنابراین این دوره آموزشی شما همراه ما هستید. ما همراه شما نازنینان هستیم تا شاهد موفقیت شما عزیزان باشیم. خیلی خالصانه و صادقانه و برادرانه عرض بکنم دوره آموزشی FLM شاهکار دوره‌های آموزشیمونه و بنده به شخص دیگه توانایی ضبط مجدد این دوره آموزشی رو ندارم. شاید به بنده بگید حسابداری رو مجدد درس بده، تحلیلگری رو درس بده، آموزش طلا، نقره ارزش گذاری آموزش بده، میتوانم، اما یک سری از ویدیوهای دوره FLM رو دیگه نمیتونم خودم ضبط بکنم و دیگه نمیتونم خودم آموزش بدم و گهگاه خودم هم میبینم و لذت میبرم. امیدوارم شما هم از مطالعه این دوره آموزشی لذت ببرید، کیف بکنید، در کنار تحلیلگری تجارب ارزشمندی رو به دست بیارید قبل از اینکه بخواید وارد میدون بشید. آموزش منجر به این میشه که شما هزینه یادگیریت بسیار کاهش پیدا کنه و سرعت رشدت افزایش پیدا کنه و به شخص اعتقاد دارم کسی که در بعد تحلیلگری و معامله‌گری رو خودش کار میکنه نه تنها در زمینه بازارهای مالی
بازار بورس، در هر زمینه‌ای در زندگی میتواند تصمیم درست رو بگیره. کسی که تو بازار مالی موفق شده یه ازدواج خوب میکنه، رابطه درست با فرزندش داره، در شغلش، در درآمدش، در سرمایه گذاریش، در خانوادهش، در جامعهش، در کشورش، روی کره زمین پیش خودش، پیش خدای خودش راضیه، درست زندگی میکنه و خوشحال و خوشنود و خندانه، از زندگی کردنش لذت میبره و نتیجه تلاشهاش رو میبینه. تلاش عبث و بیهوده نمیکنه و تلاشش در جهت بهبود مستمره. امیدوارم همیشه خوشحال و خندان باشید، به هر آنچه که میخواهید همیشه برسید. روی برادر کوچکتان به همراه تیم نازنینش همیشه همه جوره حساب بکنید. عزیزمید، افتخار داشته باشیم خدمت رسانی کنیم. من دوره FLM و FIS رو تهیه کردم. مسیر ثروتساز، FIS، FLM و دوره افزایش سرمایه. من تمام دوره‌های دکتر رو همه رو ماشاءالله شرکت کردیم، از FIS گرفته و افزایش سرمایه و مسیر ثروتساز و حسابدار نخبه و این دوره آخرم که KLM بود. و من همسرم دوره‌های FIS، افزایش سرمایه و این دو تا دوره رو شرکت کردن. مسیر ثروتساز بود، FLM بود، FIS و افزایش سرمایه هم بود. دوره FIS افزایش سرمایه خدمتتون عرض می‌کنم، دوره جدید که مدیریت بله FLM، بله اون که خیلی تاثیرگذاره واقعا و اینا رو دیدم. من به جز حسابدار نخبه ما وقت دوره رو تهیه کردم. قطعا شناخت بیشتر با بورس بوده دیگه. من کلا اطلاعات مورد نیازم رو تو این دوره‌ها به دست آوردم. چیزی بوده که به خاطر این هدف دنبال کردم. من دید اقتصادی خوبی نداشتم متاسفانه توی زندگی. خب بالاخره توی مخصوصا زندگی امروزه خیلی لازم هستش که آدم خیلی چم و خم کار رو بدونه، یه در واقع مشاور راهنمای خوبی داشته باشه و کمک کنه که آدم در واقع افزایش سرمایه بتونه هم در مورد علم و دانشش، هم در مورد خب درآمد و در واقع ثروتش بتونه انجام بده که در واقع زندگی رو بتونه راحت‌تر بگذرونه در حال حاضر. والا شخصیت خود آقای دکتر خیلی برای من جالبه و نوع آموزشی که میدن خیلی جذابه و مثلا میان همش از بعد فقط مالی نیست، میان پل میزنن بین مباحث مالی و مسائل زندگی و این خیلی مثالهای قشنگی میزنن، خیلی جذابه. کمتر استادی آدم میبینه که تو این سبک و تو این لول کار بکنن. حتی امروز هم کار که داشتن باز به همین سبکی کار میکردن. خیلی این سبک جذابه، یعنی صرفا فقط درس مالی نیست. این تکنیک هایی که ایشون آموزش میدن اصلا نوع نگاه به زندگی رو تغییر میده. این خیلی جذابه. می‌خواستم در واقع خیلی به صورت علمی تر و بنیادین و در واقع پیش آقای دکتر یاد بگیرم و واقعا هم که شرکت کردم به اون هدفی که می‌خواستم رسیدم و واقعا تحلیل بنیادی رو واقعا به صورت کامل پیش ایشون آموختم. دید مالیمو بتونم قوی کنم، چون به نظرم با توجه به شرایط تورمی حالا چه علاقه داشته باشیم به این مسئله چه علاقه نداشته باشیم که حالا من علاقه‌اش رو داشتم، دید مالیمو بتونم قوی بکنم و بتونم تو این هیته بلند مدت باشم. فروردین سال 1402 داخل اینستا آقای دکتر رو دیدم، چند تا پیج که دیدم و خیلی جذب شدم بهشون، بله، و رفتم داخل روز و دیگه اول یکی دو تا دوره‌های رایگان رو دیدم واقعا خیلی خوش صحبت و خیلی جذب میکنن و دیگه شروع کردم. بورس هم کار نمی‌کردم دیگه، شروع کردم بورس کار کردن و خیلی عالی بود. عرضم به حضورتون که من دنبال یه حلقه گم شده بودم. یعنی واقعیت توی اقتصاد ایران ما یه حلقه گم شده اطلاعات درست مالیه که بعضا پیدا نمیشه. به صورت اتفاقی 1.5 سال پیش از طریق اینستاگرام با استاد آشنا شدم. اولین دوره FIS رو تهیه کردم و فشرده شبانه روز میدیدمش، همش گوشیم دستم. بعدش حدوداً دو ماه و نیم زمان بود این دوره رو دیدم، برام خیلی جذاب بود. بعدش افزایش سرمایه رو گرفتم، اونم برام خیلی جذاب بود و بعد از اون مسیر ثروتساز رو گرفتم دیدم و به جرئت میتونم بگم یه نقطه عطفی بود واسه من یه نقطه عطفی بود که اصلا آشنا شدم با کسی که با صداقت بیاد جواب سوالامو بده و جواب سوالایی که واقعا دنبالش بودم و به این واسطه تونستم پیدا کنم. پشتیبانی عالیه. یعنی خود آقای دکترم هر زمان که من
سوالی داشتم خودشون شخصا پاسخگو بودن، اگر از پرسنل هم پاسخگویی خواستم بهشون جواب دادم. واقعا پشتیبانی عالی، بی‌نظیره. من هیچ کجا واقعا ندیده بودم که اینقدر آن تایم، اینقدر دقیق، اینقدر در واقع با حوصله انجام بشه پشتیبانی. خیلی متشکرم از تک تک پرسنل محترم و مخصوصا خود استاد خسروانی. پشتیبانی رو که اکثر سوالا رو که شخص خود دکتر ماشاءالله خودشون یه تنه حریفن و همه سوالا رو واقعا همونجوری که میگن سریع هر چیزی داره سریع پاسخگو هستن. خود قطعا وقتی که همچین نگاهی تو خود دکتر هست، خود مجموعه روز هم همچین نگاهی رو دارم میبینم. ماشاءالله خودشون هماهنگی کردن، قبل از جلسه تماس گرفتن. این خیلی جالب بود برای من، نوع پشتیبانی و اینکه واسه دعوت به همایش تماس گرفتن، گفتن شماره تلفن، گفتن احیانا اگر نرسیدید به این جلسه این شماره هماهنگی و خیلی ارزش قائل شدن، برام جذاب بود. بی‌نظیر بود واقعا. یعنی اینکه خود جناب دکتر همیشه میفرمایند کمتر از 24 ساعت پاسخ داده میشه. یعنی من فکر نمی‌کنم سوالی داشتم و واقعا بیشتر 2-3 ساعت حتی زمان ببره و پاسخ داده بشه. پشتیبانی واقعا عالی بودش که توسط خود جناب دکتر انجام میشد و بی‌نظیر. پشتیبانی دوره‌ها که حالا تجربه خودم این بوده که سوالات وقتی مثلا عمیق میشه همیشه دکتر خسروانی جواب میدن، ولی سوالاتی که مثلا ساده پرسیده میشه استنباط هم این بودش که کسای دیگه هستن که مثلا تایپ میکنن جواب میدن و اینو. در هر صورت عالی بوده، هیچ مشکلی نداشته و 48 ساعت نشده که من جواب سوالامو گرفتم. پشتیبانی هم که والا خودشون که آقای دکتر که 100% یعنی شبان روز هر موقع چیز میکنی جوابگوان. یعنی مخصوصا من سوالای به قول خودشون فلسفی، یعنی سوالایی اصلا در مورد بورس هم نیست. من خودم 50 سالمه، هولوش 30 ساله که مثلا من کاسبم، ولی واقعا مثل برادر، یعنی یه سری سوالاتی که اصلا مربوط به ایشون تو حوزه بورس نبوده، یه کارهای مثلا بوده، اون چیزا واقعا راهنمایی کردن و پشتیبانی کردن. و بچه‌هایی هم که تو خود دفتر هستن، پشتیبانی هستن، هر لحظه چیز کردیم سریع چیکار کردن؟ پاسخ دادن. بله عالیه. یعنی واقعا با صبر، با حوصله تک تک سوالا رو جواب میدن. حتی سوالایی که بعضن ارزم به حضورتون بارها پاسخ داده شده، بازم با صبر و حوصله جواب میدن و واقعا ممنونم ازشون. نحوه تدریس که بسیار عالی، یعنی هم یک بیانی دارن ایشون که شما خود جذب میشی به سخنانشون، همین که واقعا کامله. حقیقتش من با بحث حسابداری و با بورس و اینا اصلا آشنایی نداشتم و واقعا میگم 0 بودم. الان من که ادعایی داشته باشم که بگم حالا خیلی در واقع خبره شدم، ولی واقعا از خیلی چیزا موضوعات سر در آوردم. خیلی تونستم تو این بازار علم و دانش کسب بکنم. هنوز راه درازی میدونم در پیش هست، ولی واقعا تدریس عالیشون، قدرت بیانشون و نحوه تدریسشون برای من خیلی خوب بودش. خیلی عالیه. یعنی اصلا نوع نگاه رو واقعا این دوره‌ها تغییر میده. یعنی صرفاً مباحث ایشون مباحث مالی نیست و نوع تفکر و نوع دیدگاهی که نسبت به زندگی و اون آرامشی که توی آموزش‌ها هست، تو سبک آموزش هست، تو زندگی ما هم همه جاری شده. یعنی تو زندگی شخصی خودم نوع دیدگاه خودم نسبت به چند سال قبل نگاه میکنم با آرامش بهتری و یه تفکر و پختگی بیشتری آدم به مسائل نگاه میکنه. واقعا بی‌نظیر بود. قدرت بیان ایشون، میگم از همه مهمتر صبر و حوصله‌ای که داشتن. من خودم اولش کلاس‌های آنلاین رو شاید خیلی تمایل نداشتم و میگفتم شاید بازدهی آنچنانی نداشته باشه، ولی وقتی واقعا شرکت کردم کاملا نظرم عوض شد و با این حال که به صورت آنلاین بودش و وبینار بود، واقعا عالی بود، بی‌نظیر بود. هر جا سوالی بود که خود جناب دکتر پاسخ میدادن و از همه مهمتر که چیزی که برای من خیلی مهم بود این که انقدر تمرین و تکرار بود که واقعا این بسیار عالی بود و جای هیچ سوالی در واقع باقی نمیموندش. خیلی بیان قدرتمندی دارن، باعث میشه که آدم خسته نشه و مطالب رو خیلی خوب بیان میکنم. باعث میشه که اصلا من خب مدت زیادی کلاسای دانشگاه و دبیرستان و اینا مجازی بوده دیگه، مقایسه میکنم اساتید دانشگاهی و با ایشون، مثلا میبینم بیانشون تو آنلاین مثلا 10 برابر اونا بهتر بوده. والا نگاه کنید، من که خیلی پسندیدم به خاطر اینکه یه تغییر بزرگی تو زندگی من ایجاد کرد
آقای دکتر، یعنی نگرش منو نسبت به چیز عوض کرد. چون یعنی واقعا آقای دکتر از اون دسته افرادیه که من خیلی به نظرم، حالا نگم انگشت شمار، ولی تعدادش کمه تو ایران، چون واقعا دلی درس میده. یعنی اون آدمو مجذوب میکنه. یعنی خدا شده من انگار مثلا یه ارقی نسبت به ایشون دارم که اصلا خیلی برام چیزه که دوست داشتم بیام اینجا ببینم ایشون و ببینم که واقعا چه شخصیتی، واقعا مشخصه که اون یه خانواده‌ای که پدر مادری حسابدار بودن و این بچه اونجا پرورش یافته و تغییر کرده و سیستمش یه جوری شده که واقعا دلی، یعنی ما خودمون، من خود شخصاًم که 50 سال سن دارم اینم، یعنی اینقدر نمیتونم تغییر بکنم واقعیتش. واقعا صحبت با صداقت چیزیه که امروز خیلی کم پیدا میشه. تأثیر که خب دیدگاه اقتصادی خیلی خوبی به من داده و مدت من 1.5 سال بیشتر این سواد رو دنبال میکنم. خب تو این 1.5 سال هم تو کسب و کار شخصی خودم خیلی پیشرفت چشمگیری داشتم، مثلا هم توی سرمایه گذاریام، این سرمایه گذاری ها هدفمند شدن. متوجه اینطوری نبوده که بدون هدف مثل گذشته یه چیزی رو خرید کنم یا بخوام دست به فروش چیزی بشم. والا خب ایشون ماشاءالله همش انرژی مثبته، یعنی اصلا آدم خسته نمیشه. اینکه دائم تو دورهاشون نهیب میزنه به بچه‌ها، یعنی آدم واقعا احساس میکنه که در کنار بچه‌هاست. یعنی خیلی برام جالبه با اینکه آموزش مجازیه ولی یه طوری ایشون صحبت میکنه تو اون فن بیان و تسلطی که دارن، حتی لایواشون خیلی جذابه، آدم دوست نداره مثلا همش رو دوست داره نگاه کنه، خیلی یعنی پر از انرژی ماشاءالله. واقعیت به هدفهایی که می‌خواستیم خیلی داریم نزدیک‌تر میشیم. یعنی بخوام به صورت خیلی کلی بگم، هدفهایی که توی زندگیمون داشتیم و حالا با هم برنامه‌ریزی کرده بودیم و واقعا با راهنمایی‌های جناب دکتر واقعا به هدفهامون داریم نزدیک‌تر میشیم و بسیار عالی بودش. تاثیرش در این حد بوده که اعتماد به نفسم وحشتناک تو این حوزه بیشتر شده، بیشتر میتونم به بقیه توصیه بکنم، باعث شده یه سری جاها جلوی اشتباهات بقیه رو بگیرم، قشنگ بهشون توضیح بدم که آقا مثلا الان شما رفتی سکه خریدی، مثلا حباب داره و مثلا فلان کارو بکنی، بسال کارو بکنی بهتره. و دوره هاشون باعث شده که من تغییر رشته بدم. روانشناسی میخوندم تو دانشگاه اصفهان، الان این ترم تغییر رشته میزنم به مدیریت بازرگانی. خیلی تاثیر گذاشته یعنی باعث شده که من کتاب بخونم. یعنی تو این 1 سالی که من با دکتر آشنا شدم به نظرم هولوش 20-25 تا کتاب خوندم. بله، کتابایی که مثلا قانون اثر مرکب، کتابای رابرت کیوساکی خدمتش کنم که کتابات اعتماد به نفس، عزت نفس و خیلی کتابایی که خودشون خیلی چیز می‌کردن، کتابا رو خوندم و واقعاً تاثیر داشته تو زندگیم و خیلی باعث شده که بتونم تصمیمات درستی بگیرم. جدای از بحث پول، از بحث بازارهای مالی و بحث بورس، این دورا باعث شد برای کتاب خون بشم. این دورا باعث شد که ارزم حضورتون که من از لحاظ مالی خیلی برنامه‌مند بشم و به شدت اعتماد به نفسم افزایش پیدا کرد. یعنی درگیر بیماری بودم که این بیماری برطرف شد